اوچه دستان تو دایم به دعا، اوچه آژنگ رخت حرف خدا. زیر این چرخ فلک هیچگهی نشوم کاش من از اوچه جدا. اوچه قربان تویم، نیمه جان تویم. اوچه ای اوچه جان، گرد دامان تویم. خسته لیک نمیگویی به کس، تا به معراج سرانجام قفس. به تو ای اوچه کی خسته من، این جهان تنگتر از ترک نفس. اوچه قربان تویم، نیمه جان تویم. اوچه ای اوچه جان، گرد دامان تویم. اوچه دامان تو یک پاره بهار، اوچه چشمان تو یک خانه شرار. التجا میکنم ای وای خدا، سایه غم به سر اوچه نیار. اوچه قربان تویم، نیمه جان تویم. اوچه ای اوچه جان، گرد دامان تویم. جشن بانوان را بر همه مادران و خواهران صمیمانه شادباش و خجسته میگویم و برایشان از خداوند تندرستی و خوبی و خوشی و خانه آبادی را آرزومندم. امیدوارم که همیشه دوست داشته باشند و دوست دارند و بختشان همواره سبز و شکوفان باشد. مادر، میخواهم نامت را شبیه گل گویم، اما گل خشک می شود. مادر، میخواهم نامت را شبیه خورشید گویم، اما خورشید هم غروب می کند. مادر، میخواهم نامت را شبیه جان گویم، چون که رفتی زیبرم من هم نباشم. مادر، تو یکتایی. مادر، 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 زندگی سنگین است، دلگه شاد و دم غمگین است. لیک با یاد تو ای مادر جان، هر نفس شیرین است، شیرین است. روزی مادر مبارک باشد.